و اذا انجیناکم من آل فرعون یسومونکم، قابل یادآوری است در آن وقتی که شما را نجات دادیم. الله متعال میگه از تابعدارا و لشکر فرعون، یسومونکم که میرسانید شما را سوء العذاب، خیلی بد عذاب. بد عذاب، زشت عذاب است که دمی رویش طفلش ذبح میکرد، دمی رویش نعوذ بالله سر ناموسشان تعرض میکرد. قرآن میگه یقتلون ابناءکم، که میکشت همی فرعونیا بچه های شما را، دمی رویتان جگرگوش های شما را، و یستحیون نساءکم، بی حیا میساخت زنای شما را یا میگذاشت برای خدمت های خود. از او عذاب الله شما را نجات داد. درد و تکلیف انسان میبینه، اما درد و تکلیفی که دمی رویت باشه این جدا گپ است، این بسیار سخت است. معلوم میشه از قرآن کریم که اولاد انسان کشتن دمی روید این بسیار سخت است. چرا؟ جگرگوشیت است. اولاد آنقدر شیرین است که پرسان نکن. زمانی که بمبارد میشه، زمانی که موتر چپه میشه، مادر طفلکی خود در بغل اینطور محکم گرفت، زن تو خودت میموری، لیکن او غمی خود نداره، غمی اولاد بچگکی خود داره. این شیرین است. اما این فرعونیا در دمی رویشان میگرفت حلال میکرد. یک زنا خو خیلی بدکار غلط است، لیکن که در دمی رویت نعوذ بالله سر ناموس تجاوز میکنه، این بسیار سخت است، بسیار سخت است. اما الله رحم بکنه، امروزم امو حالتا پیش آمده، امو حالتا هیچ اختیار در مورد اولاد زنت نداری. وقتی که این دنیای کفر داخل میشه در خانت هیچ حیثیت نداری. بازم داد از غیرت افغانیت میزنه. لعنت بین می قسم غیرت که فعلا کسی داره. این غیرت است. به افغانیتتان مینازی. کافر مطلق داخل میشه در خانه مسلمان بدون اجازه، در حالت خواب، در حالت استراحت، سیاسری خود گوشم کده نمیتونی. بازم این از بزرگترین عذاب اگر کسی بفهمه که غیرت داشته باشه. او که غیرت نداشته باشه راحت است برش میگه دلار میه. بسیار مردم دلار چی کرده. اما عذاب است. عذاب بنی اسرائیل میره سر ما آمده. اولاد ما چی را یاد گرفته، چی میکنه. و فی ذالکم بلاء من ربکم عظیم. دو مطلب داره در اینمی عذابی که فرعونیا برای شما میداد. بلاء امتحان بزرگ بود، من ربکم از جانب پروردگار شما، عظیم خیلی بزرگ امتحان. چرا؟ وقتی اینطور حالت هم سرت میه، بازم تو شانه را برش خو داده ای که او سرت سوار شده میره، مرکب جور کرده تنعوذ بالله باری خود سری تو میبره، او تو برش سعی میکنی، یک دست و پای او هم داره تو هم داری، از جان از او هم خون میره، از جان تو هم خون میره، از جان از او نمیره. امریکایی از او حرکت میکنه، از جان از او میره. تو چرا غیرتت از دست داده ای؟ قرآنی در سارا به این خاطر نمیگه که قصاص بکنه همونطور. قرآن ما را بیدار میکنه که وقتی قدر زیر فشار آمدی چرا قیام نمیکنی؟ خود خود کشته میتونی. بازدمی وقتی کشته شوی، این مرگی چیست؟ عزت. این مرگی چیست؟ شهامت. این مرگ افتخار است. لیکن اگر این قسم می باشه این بسیار سخت است. الله از او خاطر میگه که دی امتحان بزرگ بود ای بنی اسرائیل. پس آن بیدار شدن بنی اسرائیل، پس آن بیدار شدن. گرد موسی علیه السلام گرفتن، گفت ما مقابل با جهاد تیار هستیم. بعد از اینکه خواب چشیدن امو تکلیف و عذاب را. دوم ترجمه و فی ذالکم، در این نجات شما از ظلم فرعون بلاء امتحان بزرگ است، من ربکم از جانب پروردگارتان، عظیم خیلی بزرگ. که قدر این نعمت الله را میدانی یا نمیدانی، که پس ملک و جایداد در اختیارتان، اولاد در اختیارتان، آلی شب و روز اطاعت و عبادت الله را میکنه، پیغمبر خود قدر و منزلت میده، از روش از او پیروی میکنه، یعنی که بازم نعوذ بالله خواستی چی را میکنه؟ بوتا، که برای ما بت جور کو که ما عبادت کنیم. همین امتحانا سر ما آمد. روسی خبیث از این وطن رانده شد. الله ما را میگه که ما امتحان بزرگ بود. این کامیابی نصیب شما شد که حال اطاعت الله را میکنه یا نمیکنه. مردم اطاعت گذاشتن. اول غلام یک مملکت، حالی غلام چند مملکت؟ 60 مملکت. یعنی قسم حالت است. چرا؟ شکرگزاری نعمت الله متعال نکردیم.
قرآن میبینه زندگی ما مکمل اگر در راحت است اگر در زحمت است برای امتحان الله است. یک روز میرویم خوب گوش بگیری زندگی ما امتحان الله است. ببین دیگه در اینمی امتحان قرار گرفته که کامیاب است یا ناکام، کدام را پیش گرفته. بس این داستان موسی علیه السلام هم میگه برای ما یاد میده. و وعدنا موسی 30 لیلتا. این خو یک معامله بنی اسرائیل که مطالبه چی را کردن؟ معبود کردن. نعوذ بالله. دیگه معامله این خود در مقابل الله خیانت بود، تجاوز بود. آلی بیا در مقابل پیغمبر چی خیانت میکنه؟ و وعدنا موسی 30 لیلتا. او طرف که رفتن گفتن یا موسی علیه السلام باید ما عبادت الله را بکنیم، احکامی که الله روان میکنه بیار که ما سرش عمل بکنیم. موسی علیه السلام امروی الله وعده کرد 30 شبه در کوه طور میره. ما وعده کردیم امروی موسی علیه السلام 30 لیلتا 30 شبه و اتممناها پورا کردیم امیش 30 شبه چی امی وعده را ب10 به 10 روز دیگه هم که اونجا خب آمادگی شود. موسی علیه السلام خب معلومات کافی حاصل کنه و بعد از اون طرف قوم بیایه با قوم احکام الله را بیاره که قوم دیگه مطابق نظام الله زندگی خود عیار بسازه. اونجا چی شد دیگه؟ و قال موسی لاخیه امطور نرفته که فقط با امر الله وعده کده بدون توصیه بدون نایب مقرر کردن بدون گپا. نه، موسی علیه السلام میره وعده امرای الله کرده در کوه طور به دادن تورات، اما اینجا برادر خود هارون علیه السلام خلیفه مقرر میکنه. هر کس که در کدام مسئولیت و وظیفه باشه اگر کدام طرف حرکت میکنه ولو امام مسجد است مسجد امطور نگذار ایره تسلیم کو به یک نفر که نماز تو بده. مدرس که یک طرف میره امطور نگذاره یک نفر تعیین کنه که درس بگو، اگر نگویه بازم بگو که این طور گپ است. موسی علیه السلام امطور نمیره. دو سوم در تمام امور سرپرستی قوم امر خیلی خطیر بزرگ و مهم است. هر قومی که بی سرنوشت باقی بمانه در بدر است. از او خاطر موسی علیه السلام به خلیفه خود هارون علیه السلام توصیه میکنه. و قال موسی لاخیه میگه موسی علیه السلام برای برادری خود، برادر نسبی است پدر مادر قطعی است، هارون علیه السلام اخلفنی ای جانشین مشو تا وقت آمدنی مرا فی قومی دری قومی ما. خو فکرت بگیری و اصلاح بیار تلاش بکو. خو نشوی که اینه تخت برات میسر شده حالی از هیچ کس خبر نداری. بگردی مراقبت کنی که در مردم فتنه پیدا نشه. هارون علیه السلام خلیفه موسی علیه السلام است. موسی علیه السلام برش میگه اصلاح را ببار بیار، نگذاری که فساد پیدا شود، آتش فساد داغ شود. علمای ای امت خلیفه کیست؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وارثای پیغمبر علیه السلام است. نگذاره که در امت خلا پیدا شود، در امت رخنه پیدا شود، یا از شرک یا از بدعت یا از گناه های دیگه، چی شراب چی زنا چی هر چی باشه. اگر پیدا میشه تصمیم بگیره جلوگیری کنه، مردم آگاه کنه که او مردم اینی کار قبول نداریم، اینی کار نکنی. این وظیفه است، مسئولیت است. اینطور نیست که در سر منبر برای عظمت و بزرگی خود این العلماء ورثه الانبیاء را گفته رو ایستی، اما یک روز نه چپیلاق سر دین خوردی و نه کسی تو را کش کرد. چپن دراز پوشیدی، دستایت لیسیده شد، 2 پیازه هر روز برات تیار بود. خب دین خدمت کردی کجا؟ فساد دیگر خب بگذار، از خانه خودت فساد برآمده، دخترت چی میکنه، بچه‌ت چی میکنه، دیگر خب بگذار. جلوگیری از فساد چطور است؟ او میگه اصلاح کو ولا تتبع سبیل المفسدین، تابعداری رای فساد پیشه ها را نکنی. موسی علیه السلام میدانه در قوما مردمای خیلی فساد پیشه میباشه، آنقدر زرنگ میباشه در شیطانی که پرسان نکو. اینطور فریب بدته مناسب امیجا فلانی حاجی بسیار نیک آدم است، اما یک میمانی واره کرده میبرت در بدعت مبتلایت میکنه. این زرنگاست. موسی علیه السلام خبر میده هارون علیه السلام که فکرت باشه. ولما جاء موسی لمیقاتنا، هرگاه که آمد موسی علیه السلام به وعده جایی که وعده ملاقات ما بود، و کلمه ربه، سخن گفتم رایش پروردگار. این سخن مستقیم میگه، خصوصیت موسی علیه السلام است. قال ربی ارینی،
زمانی که کلام الله را موسی علیه السلام شنید، در کلام موسی علیه السلام آنقدر شیرینی و حلاوت بود، آنقدر کشش بود، جاذبیت بود که دیگه خود گرفته نتانست. از او خاطر تقاضای چی را کرد؟ بگه دیداره. یک دختر در تلفن قطع محض یک سخن خوش میزنه، در کجا ببینیم، در کجا وعده میکنی؟ همینطور میباشه یا نه؟ شایق میباشه که او محبت یا او کشش هم ناشی از شهوت است. اما کدام محبتی که ناشی از عقیده باشه، از قلب باشه، او چقدر بلند و بالاست. موسی علیه السلام حالی خودت گرفته نمیتونه، از او خاطر تقاضا داره. قال ربی ارینی انظر، میگه پروردگار نشان بدی خدا برام که من ببینم الیک بسوی تو، مستقیم ببینم. شوقش پیدا شده. الله متعال چی میفرمه؟ قال لن ترانی، الله میگه تو هرگز مرا دیده نمیتونی در دنیا، ولكن انظر الى الجبل، لیکن نظر بنداز بکو، فین استقر مکانه، اگر جا بجا قرار گرفت در جای خود، فسوف ترانی، زود است که مرا ببینی. فلما تجلی ربه، هرگاه که تجلا کرد، تجلا، هرگاه که الله شعله های نوری خود انداخت، ربو پروردگار موسی علیه السلام، للجبل، طرف کوی تور، جعله، گردانید کورا که جامد است، سخت است، دکن، ریزه ریزه، و خر افتاد موسی علیه السلام صاعقا بیهوش. فلما افاق، هرگاه که به هوش آمد، قال، گفت سبحانک، پاکیست برای توی پیغمبر علیه السلام از هر نوع عیب و نقصان، یا از اینکه من طور سوالی بیجا کردم. تو الیک رجوع کردیم، بسوی تو از این سوالی خود که بیجا سوال کردیم. و انا اول المؤمنین، من اول مؤمن هستم، از اول مؤمن هستم، یعنی من کامل مؤمن هستم. در اینجا موسی علیه السلام چرا تقاضا کرده؟ من براتون گفتم کسی که کسی را دوست داشته باشه و او دوستیم نشأت از قلب بکنه، آرام گذاشتنی نیست. از او خاطر به 10 نفر برای من زنگ زده، مولوی صاحب الله تو را اجر بده، خب فقط منتظر یک دیدار تستم. اینطور میگه. چرا؟ نظر به عقیده که داره و عقیده ای را وادار به این میسازه که بعد ببینی. موسی علیه السلام هم من این قسم شوق دیدار الله برش پیدا شده و ای طلب کرده. یکی از جمله دلایل امکان رؤیت الله امیسته، یکی امکان است، یکی وقوع. در دنیا دیدار الله امکان داره اما واقع نشده. واقع چرا نشده؟ نظر انسان ها قابلیت دیدارش نداره. در آخرت که کدام دیدار الله به کسی میسر میشه، به این نشأت، به این خلقت نمی باشیم. اونجا خلقت دیگره، قوت دیگری را الله بر ما عطا میکنه که مستحق دیداری کی میشیم؟ الله متعال میشیم. اما امکان وجود داره. دلیل دعای پیغمبر به امر محال نمی باشه. پیغمبر در موضوع شریعت اولا بر شخصی است که کل مسائل شریعت میدانه. زمانی که موسی علیه السلام سوال میکنه معلوم شد که امکان است. از او خاطر چرا این محال طلب نمیکنه؟ یک دلیلش همیست. دوم دلیل، الله متعال نگفت که مرا دیده، لن ارا، هرگز من دیده نمیشم. میگه تو دیده نمیتونی. دیده میشم خود تو نمیتونی. چرا نمیتونی؟ قابلیت و توانمندیش فعلا در دنیا به نظرهای شما داده نشده. خلاص. از امو خاطر باز میگه که در طرف کو بی اگر دیدار ممکن نمی بود، الله چی ضرورت داشت که کو؟ میگفت که من دیده نمیشم دیگه. خلاص. نه، میگه دیده میشم خو لیکن توانمندی وجود نداره. از تو که سختتر، جامدتر که هیچ چیز نمیدانه به نظر تو، ولی خیلی قوی و محکم از کوز سنگ است. اما بی که جلوی یا شعله نوری په الله متعال سر زو بتابه که والی چی میشه؟ موسی علیه السلام دید که حالت در کجا رسید. از او خاطر یکی دیدار در قیامت است و یکی دیدار در دنیا است. دیدار در دنیا ای واقع نشده، اما در آخرت واقع میشه. بلکه از جمله نعمتهای بزرگ جنت، بزرگترین نعمت دیداری کیست؟ الله متعال است. از همون خاطر است زمانی که الله از جنتی ها پرسان کنه که چی چیز دیگه مطالبه داره، جنتی ها میگه یا الله دیگه چی برای ما داده شده؟ چیزی نبود که باقی مانده باشه. الله متعال میگه یک چیز باقی مانده. بعد از او چی میکنه؟ بگه خدا آشکارا میکنه برای جنتی ها. کل نعمت های جنت از یادشان میره زمانی که چی؟
الله دیدارشان نصیب میکنه و در اوج بازی اعلان چی میکنه؟ رضامندی خود از بنده ها میکنه. الله در او زمره ما و شما را هم داخل بسازه. موسی علیه السلام به هوش افتاد. زمانی که به هوش آمد چی درس عظیم است. انسان گاهی کاری خلاف الاولا کرد. موسی علیه السلام در این سوال خود خطا شد. بعد این سوال نمی کرد خطا شده. وقتی که به هوش آمده دستی به سوی الله رجوع کرده. انسان ها خطا میشه و خطای اجتهادی میشد که او را گناه گفته نمیتونیم. چرا قصدن منظوری موسی علیه السلامی نبود که ما یک امر محال از الله سوال بکنم، بلکه امر ممکنه سوال کرده، لیکن در شان پیامبری نبود. از او خاطر الله متعال این حالت برش گفت. لیکن زودی که در رجوع به سوی الله میکنم ما به صدها مراتب خطا میشیم. بهترین راه برای محو خطایی ما چیست؟ رجوع به سوی کی؟ نسبت پاکی به الله کردن، نه به خود. ما خود پاک میگیم چرا الله مرا مریض کرده؟ چرا الله مرا فقیر کرده؟ چرا الله مرا معیوب کرده؟ چرا اولادی ما اینطور شده؟ چرا پدر و مادری ما؟ نسبت عیب به الله میکنیم، نه به خود. انبیاء علیهم السلام برای ما تعلیم میده که هر حالت سر تو آمد نسبت عیب به الله نکنی، او را بگو که سبحانک. اگر کل اولادت یک دم امیالی از بین میره نگوی که الله چرا این کار کرد. سبحانک، پاکی برای توست. هیچ نوع طعن و عیب نسبتش به تو قطعا شده نمیتونه. چرا تو حکیم هستی. تبت الیک رجوع به سوی تو کردیم و انا اول المؤمنین، من اول مؤمن هستم. تا آلی را خو میگفت که دیدار الله در دنیا واقع میشه. آلی فهمید که واقع نمیشه، یک مؤمن بهی اضافه شد. یک مؤمن بهی چی شد؟ و دمی مؤمن بهی اولین ایمان کی آورد؟ بگه موسی علیه السلام. کسی دیگه ازی پیش نیست. طولی را موسی علیه السلام عقیده داشت که دیدار الله واقع میشه. چی میشه؟ حالا که واقع نمیشد، زمانی که درکت که واقع نمیشه یک مؤمن بهی شد. امی مؤمن بهی را اولین کسی که عقیده کرد کی بود؟ موسی. از او خاطر میگه اول مؤمن است. قال یا موسی انی اصطفیتک علی الناس. الله متعال میگه بس است، تا یا کفایت نمیکنه که ان پای در بالا میگذاری؟ تو را خو ما خیلی عزتمندی ها دادیم. کدام است؟ ای موسی علیه السلام این اصطفیتک، ما تو را برگزیدم علی الناس، بالای سایر مردم. پیغمبر شده ای در بین مردم. پیغمبر مرتبه و مقام عالی داره. با چی چیز؟ به رسالاتی، به پیغام رسانی خود. پیغام رسانی، رسالت ادا کردن ذمه‌واری الله متعال است. یک و به کلامی، به کلام خود. فخذ ما آتیتک، بگی آن چیزی را که برات دادیم به اجتهاد و کوشش و عمل. و کن من الشاکرین، شو از جمله کسایی که قدر نعمت بدانه. قدر نعمت چیست؟ تبلیغ و دعوت. اینی که پاره بکو، اینی کار بکو. دو نکته خیلی مهم است. الله متعال برتری خود به موسی علیه السلام میده که تو را مکلف بر رساندن پیغام خود ساختیم. این درجه است، این برتری است. از او خاطر بشارت عظیم برای دعوتگر است. اگر شخص دعوتگر به خاطر رضای الله متعال سخن الله را به هر کسی میرسانه، الله امو فضیلت برش داده. بعد بدانی ما بارها براتان گفتیم که انسان بس اوقات آن قدر که وقتی فشار از هر طرف زیاد شوه، مصیبت، تکلیف، رنج، نظام خانواده، همه چیز بر هم خورده می باشه و در دست یک روپه هم نمی باشه. آدم میگه که من خدمت دین الله را میکنم و من اینطور حالت هستم. لیکن یک نقطه را اینجا باید در نظر بگیری. این میره شکرگزاری کو که در بین مخلوقات الله تو را انتخاب برای دعوت کرده.